آخرین حج است، آخرین حج است و در تابند دلها، در تولا و تبرا. آخرین حج است، در تابند دلها، در تولا و تبرا. حاجیان در قلب صحرا، آب اندک در عوض طوفان گرما. چهره ها خیس از عرقها، مانده در سینه نفسها. میرسد بانگ جرسها، ناقه ها بر رملهای بیقراری. مثل سیلی با جهاز عشق، جاری روی شنها. آخرین حج است و بر می گردد از حج یک بیابان از خلایق. لیک پیغمبر در آشوب دقایق، یک طرف یک خیل عاشق، یک طرف جمعی منافق. یک طرف آینه حق، یک طرف آینه دل. باز هم مثل همیشه پشت او قرآن ناطق. در میان این همه در سینه دارد رازهای بیشماری از حقایق. آخرین حج است، آخرین حج است و می‌بیند ثمر داده است رنجی که کشیده. آخرین حج است و می‌بیند ثمر داده است رنجی که کشیده. سالها در سالها از دست جهل مردمان سرزمین خود چشیده. مهنت شعب ابی طالب به جان خود خریده. کوچه کوچه سنگ خورده، شهر و شهرها هی زخم دیده. چه مهنت هایی که آقا رسول الله داره 23 سال کشیده. ثمر این رنج ها رو امروز میبینه. هرچه میشد او شنیده، زخم پیشانی و دندان شکسته. بیش از 80 غزوه بار بسته. لیک از اینها گرانتر، سختتر از هر چنیده. سختتر حتی ز فهم بتپرستان، دیدن جهلی عمیق از مردمان جاهلستان و نفاق هم قطاران است. اما در دل او نور فرقان است، بر لبهاش قرآن است. آخرین حج است، آخرین حج است و بعد از این همه انبوه غم، ظلم و ستم، درد و الم، ناگاه وحی آمد. آخرین حج است، ناگاه وحی آمد. دوباره وحی در یک آیه کوتاه آمد که ای رسول برگزیده، نور دیده. هر چه کردی، هر چه کردی، هر چه دیدی، سالها در سالها، اما همه هیچ است، هیچ است. هر چه رفتی، آنچه گفتی، آنچه خواندی و نشاندی، گویا ناگفته ای، ناخوانده ای، ناورده ای. هیچ است، هیچ است آن مگر امروز اینک در همین منزل رسانی. زنگ آمد، تلفن آمد، کلا رفت همه چیز خط است. بشم یک سلام خط بفرمایید. یکی همی آدرس همین جره بده، همی حسین عباس رایی کنه بیست. فکر کنم دمه بخاطر همی زنگ زده. خب برگردیم از اینجا بخونم که آخرین حج است و بعد از این همه انبوه غم، ظلم و ستم، درد و الم، ناگاه وحی آمد. دوباره وحی در یک آیه کوتاه آمد که ای رسول برگزیده، نور دیده. هر چه کردی، هر چه کردی، هر چه دیدی، سالها در سالها، اما همه هیچ است، هیچ است. هر چه رفتی، آنچه گفتی، آنچه خواندی و نشاندی، گویا ناگفته ای، ناخوانده ای، ناورده ای. هیچ است،
هیچ است آن مگر امروز اینک در همین منزل رسانی جاودانی این پیام آسمان. آی بلغ یا نبی ما انزل من ربک امروز امت را که ما بلغت سرانجام رسالت را اگر نرسانی هیچ پیام امروز بلغ ما انزل الیک من ربک آخرین حج است و در گرمای طاقت سوز عالم سوز در قلب کویر سخت پای برکه خوشبخت این گونه او فرمود آخرین حج است. هر کس پیش رو رفته است برگردد و هر کس پشت سر مانده است میمانیم تا آید و در پیش نگاه دوستدارانش محمد و در پیش نگاه دوستدارانش محمد از شتر پایین که آمد تا 3 روز اتراق کرد. 3 روز زمان بردی بیعت گرفتن، حرف رفتن گفت و بازی با دل عشاق کرد. حج آخر پیامبر بود، آخرین حج است اما اولین عید من است. بعد از این شکر خدا تکلیف عالم روشن است. این روایت از تمامی بزرگان آمده، مستند واژه به واژه است و فراوان آمده. عالمان اهل سنت با تواتر گفتند، با تجاهل یا که حتی با تفاخر گفتند. فخر رازی اسقلانی، ابن ماجه، بن کثیر، ابن عبدالبر، بخاری، مسلم و ابن جریر، ابن جوزی، ابن شاهین و ذهبی، شافعی، ترمذی و ابن حنبل، جزری و نافعی. آنقدر نام است آیت می شود خود یک کتاب. راویان این حدیث اینقدر زیادن که یک کتاب میشه. آنقدر نام است آیت می شود خود یک کتاب. گفتند از خطبه پیغمبر ختمی معاب. رفت بر روی جهاز و گفت با اهل حجاز، گفت با اهل حقیقت، گفت با اهل مجاز. بعد حمد و بعد تسبیح خدایش دم گرفت، دست حق را بین مشتش دست حق محکم گرفت. گفت حق فرمود بعد از من تمام دین علی، این علی و این علی و این علی و این علی. یک به یک با دست من با مرتضی بیعت کنید. دست او را برد بالا، دست را بالا کشید. پیش آن سیل تماشا دست را بالا کشید. آنقدر بالا که حضرت با خدایش دست داد. آنقدر بالا که حضرت با خدایش دست داد. پیش از هر کس خدا با مرتضایش دست داد. آنقدر بالا که حضرت با خدایش دست داد. پیش هر کس، پیش از هر کس، پیش از هر کس خدا با مرتضایش دست داد. اشهد ان امیر المؤمنین تنها علی، اشهد ان لا امیر المؤمنین الا علی. کربلا هم آخرین حج بود، تنها مانده بود. حاجیان در خاک و خون بودند اما مانده بود. یک نفر جا مانده بود. تشنگی بود و خجل از طفل. بابا مانده بود. روی دست خود علی را برد بالا. اینجا یک علی دست رفت بالا، کربلا هم دست یک علی رفت. آه بابا آخرین بار است. دست غم به زانو میزند اولین بار است، اما حرف منو میزند اولین بار است. مردی این چنین رو میزند.
دلبسته مرام کسی جز علی نباش، در زندگی غلام کسی جز علی نباش. گفتم به دل اگر پی مستی دائمی، من بعد مست جام کسی جز علی نباش. حتی به وقت نامگذاری طفل خود، اصلا به فکر نام کسی جز علی نباش. دنیا پدید آمد و پروردگار گفت دنیا مطیع و رام کسی جز علی. تنها نصیحت خدا همه گذشتگان رو بیامرزه، تنها نصیحت پدرم این کلام بود، در زندگی غلام کسی جز علی. سلامتی خودتون صلوات خواهد. ولایت علی ابن ابی طالب حسنی، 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 ولایت علی ابن ابی طالب حسنی. فمن دخل حسنی امن من عذابی، فمن دخل حسنی امن. اول بفهمین چی بگید، بعد همه با هم بخوانه میشه. ولایت مولا امیرالمومنین امام رضا علیه السلام فرموده. ایدی به محضر آقا امام رضا صلوات خیلی فرموده. ولایت علی بن ابی طالب حصن، حصن یعنی پناهگاه، جایی که مردم اونجا پناه بگیرن از بلایا، از گرفتاری ها، از